چی شد که چین دست کمونیست‌ها افتاد و تبدیل به یک قدرت برتر توی دنیا شد؟ توی این ویدیو قرار تاریخ معاصر چین رو با هم بررسی کنیم. سلام، اینجا کانال یوتیوب دروازه تاریخ. من حمید هستم و شما هم دارید سومین قسمت از ویدیوهای تاریخ چین رو نگاه میکنید. توی قسمت قبلی چین رو تا اوایل قرن 20 توصیف کردیم و حالا بریم تا ادامه ماجرا رو با هم ببینیم. برای اینکه خوب شرایط چین رو توی اون دوران درک کنیم و روابطش با بقیه کشورها رو بررسی کنیم، میایم اول رابطه این کشور رو با روسیه بررسی میکنیم. تو دهه 1850 میلادی ارتش روسیه تزاری به منطقه هیلانگ جیانگ چین حمله میکنن و منچوها که دولت حاکم به چین بودن رو شکست میدن. در نهایت اون حمله قرارداد نرچینسک به چین تحمیل میشه. اما بعد از این قرارداد روسا توی چین و حتی توی شهر پکن هم حضور فعالی پیدا میکنن و پاشون به چین باز میشه. اما این داستان حضور خارجی فقط محدود به روس‌ها نبود. از دهه 1860 میلادی به بعد هجوم و حضور خارجی‌ها و هر بهونه‌ای توی چین افزایش پیدا میکنه. یکی از این بهونه‌ها که دولت‌های غربی از اون برای گسترش نفوذ خودشون و گرفتن امتیاز از چین استفاده میکردن، کشته شدن مبلغای مذهبی بود. شاید خنده‌دار به نظر بیاد، ولی هر بار که یکی از این مبلغای مذهبی توی چین کشته میشدن، فرصت مناسبی پیش می اومد که مبلغ هنگفتی رو به عنوان غرامت از دولت چین بگیرن و امتیازات جدیدی رو هم به دست بیارن. طی سال 1889 قدرت‌های جهانی تمام سواحل چین رو در اختیار داشتن و طبق قراردادهای 25 تا 99 ساله این سواحل رو از چین رهن کرده بودن. یعنی همون کاری که الان خود چین داره با بقیه کشورهای دنیا انجام میده. منظورم کشورهای خیلی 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 دوره که چین باهاشون این قراردادهای بلند مدت رو میبنده و از اون کشورها و از منابع اونها استفاده میکنه. فرانسه مناطق جنوبی چین رو به طور کامل در تصرف خودش داشت و رسما اونجا رو به مستعمره خودش تبدیل کرده بود که بعدها به این مناطق ویتنام جنوبی میگن. یعنی ویتنام جنوبی گفته شد به این مناطق. تو سال 1864 هم برای کامبوج سیستم قیومیت رو به وجود آورد و بعد از پیروزی توی جنگ با چین منطقه آنام رو هم تصرف کرد. همینجا این نکته رو اضافه کنم که پادشاهی آنام یا ویتنام امروزی زیر نظر چین اداره میشد و چین نفوذ خیلی زیادی رو روی سرزمین‌های جنوبی سرزمین اصلی خودش داشت که با ورود فرانسوی‌ها و انگلیسی‌ها تمام این مناطق از قدرت چین خارج میشن. بعد از شکست چین از فرانسه، انگلستان هم از ضعف چین استفاده میکنه و برما رو تو سال 1886 تصرف میکنه. از اون سمت هم ژاپن توی سال 1885 قراردادی رو به چین تحمیل میکنه که حاکمیت چین بر کره رو محدود میکنه. این قراردادی که امضا میشه قدم بزرگی در جهت بردگی کره توسط ژاپن بود. اما بجز این موارد روسیه هم مناطق ترکستان داخلی چین رو تحت نفوذ خودش در میاره و چین از هر طرف توی اون دوران تحت فشار بود و عملاً بعد از جنگ فرانسه و چین متصرفات چین یکی بعد از دیگری ازش جدا می شدن و قدرت‌های سرمایه‌داری توی مرزهای چین، یعنی اطراف مرزهای چین، جای خودشون رو محکم‌تر می‌کردن تا کم کم نزدیکتر به قلمروی اصلی چین می‌شدن. توی همین دوران ژاپن بعد از 150 سال انزوا و گوشه‌گیری سیاستش رو تغییر میده و خودش رو وارد بازی‌های قدرت بین‌المللی میکنه. توی قدم اول با کره ارتباط میگیره. کره‌ای که یه جورایی حیات خلوت چین محسوب میشد. هرچی نفوذ ژاپن توی کره بیشتر میشد، منافع چین هم بیشتر به خطر میافتاد تا نهایت تو سال 1894 به طور مستقیم با هم می‌جنگن و ژاپن توی جنگ با چین پیروز میشه. در نتیجه این جنگ تو سال 1895 پیمان شیمونوسکی بین چین و ژاپن امضا میشه که بر اساس اون کشور کره استقلال پیدا میکنه و تسلط ژاپن بر کره از طرف چین به رسمیت شناخته میشه و همچنین جزیره تایوان و جزیره پنگو تحت تصرف ژاپن در میان و چین مجبور میشه تا غرامت سنگینی رو به ژاپن بپردازه. اما این حوادث به همینجا ختم نمیشه.
و تو سال 1898 انگلیس هم به بهانه دفاع از مستعمره خودش یعنی هنگ کنگ طی قرارداد پکینگ یا همون پکن جزایر و سرزمین‌های اطراف هنگ کنگ رو هم با قراردادی 99 ساله اجاره میکنه و عملاً کنترل این مناطق از حاکمیت چین خارج میشه. این قرارداد تو سال 1997 یعنی تقریباً 20 خورده سال پیش به پایان میرسه و هنگ کنگ دوباره به چین برمیگرده. البته با شرایط خاصی که توی ویدیوی دیگه‌ای به طور مفصل درباره این موضوع صحبت می‌کنیم. خلاصه اینجوری کشورهای بریتانیا، ژاپن، روسیه، آلمان، فرانسه و بلژیک هر کدوم تونستن حوزه‌های نفوذ مشخصی رو توی چین به دست بیارن و امتیازات ویژه‌ای رو از دولت چین بگیرن. همه این اتفاقات تو اواخر قرن 19 باعث میشه تا دولت، مردم و روشنفکرای چینی به فکر اصلاحاتی بیفتن تا بتونن چین رو از این شرایط در بیارن. خیلی از این اصلاحات منجر به قیام‌ها و شورش‌هایی میشن که همه اونا شکست میخورن و شکست این اصلاحات خیلی از چینی‌ها رو قانع میکنه که تنها راه اصلاح کشور و تغییر وضعیت موجود یک انقلاب کامل و همه جانبه و تغییر ساختار حکومته. چینی‌ها برای این تغییر ساختار و نظام ژاپن رو الگوی خودشون قرار میدن. ژاپنی که تو سال 1905 روسیه رو هم شکست میده و این پیروزی روی مردم چین هم تأثیر بزرگی میذاره. اما واقعا چرا باید پیروزی ژاپن بر روسیه روی چینی‌ها تأثیر بذاره؟ یکی دیگه جنگیده، یکی دیگه پیروز شده، اون وقت این پیروزی روی چینی‌ها اثر میذاره. اگر خاطرتون باشه گفتیم سالها چین از غربی‌ها و سفیدپوستا شکست می‌خورده و عملاً شکست دادن سفیدپوستا برای چینی‌ها یک کار غیر ممکن شده بود تا اینکه ژاپن روس‌ها رو شکست میده و این پیروزی از نگاه چینی‌ها پیروزی نژاد زرد بر نژاد سفید بود. همین مسئله دوباره اعتماد به نفس رو به چینی‌ها برمیگردونه و غرور شکسته ملی اونها رو دوباره بیدار میکنه. بعد از این حوادث روحیه اصلاح طلبها توی چین تقویت میشه، آموزش و پرورش جوونا رونق میگیره و عده زیادی به عنوان دانشجو به اروپا، آمریکا و ژاپن میرن تا علوم جدید رو یاد بگیرن. توی همین دوران و با توجه به شرایط جامعه یکی از نخبه‌های چینی به اسم سون یاتسن از شرایط موجود برای تغییر ساختار قدرت استفاده میکنه و تعداد زیادی رو هم با خودش همراه میکنه. سون یاتسن تو سال 1886 توی یه خانواده کشاورز متولد میشه. تحصیلات سنتی چینی رو یاد میگیره و تو سن 13 سالگی پیش برادرش توی هاوایی میره و اونجا ادامه تحصیل میده. اون مدرک پزشکی خودش رو تو سال 1892 هم از هنگ کنگ میگیره. سون تو سالهای اقامتش توی هنگ کنگ با افرادی ارتباط میگیره که عضو انجمنهای مخفی ضد منچو یا همون دولت چین بودن. ارتباطهایی که روی فعالیت‌های انقلابی بعدی اون هم تأثیر بسیار زیادی میذاره. بعد از شکست سنگین چین از ژاپن تو سال 1894 سون یاتسن با همفکری همکاراش انجمن احیای چین رو تشکیل میده که به طور علنی خواستار سرنگونی امپراتوری منچو میشه. اعضای این انجمن سوگند میخورن که برای براندازی حکومت منچو تلاش کنن و حکومت رو برای چینی ها برگردونن و یک نظام جمهوری رو توی چین برقرار کنن. سون تو سال 1900 حزب ملی رو توی شهر نانجینگ تأسیس میکنه و کم کم به عنوان جمهوری خواه و ضد حکومت بین مردم شناخته میشه و طرفدارهای زیادی هم مخصوصا بین دانشجوها پیدا میکنه. سون سالها عقیده سیاسی خودش رو مبنی بر اخراج منچوها از چین و استقرار حکومت مردمی به شکل جمهوری دموکراسی، مالکیت زمین توسط مردم و تقسیم عادلانه ثروت در چارچوب اصل همزیستی برابر رو تبلیغ میکنه تا در نهایت این تفکرات انقلابی باعث میشه تا واحدهای نظامی مدرن توی 10 اکتبر 1911 تو شهر ووچانگ علیه سلسله چینگ شورش کنه. شورشی که به سرعت به شهرها و استانهای اطراف هم پخش میشه و تا پایان نوامبر همون سال بیش از 15 استان از مجموع 24 استان چین اعلام استقلال میکنن
و به این ترتیب در اول ژانویه 1912 سون توی نانجینگ تأسیس جمهوری جدید چین رو اعلام میکنه و خودش رو هم به عنوان اولین رئیس جمهور موقت و مشروط چین معرفی میکنه. با این حال هنوز توی پکن قدرت در دست فرماندار ارتش امپراتور یعنی یوان شیکای بود. یوان از سون میخواد که برای اینکه جنگ داخلی به وجود نیاد و توی سرتاسر چین یک دولت متحد وجود داشته باشه، رهبری اون رو باید به عهده یوان بذاره. سون هم برای اینکه کشور درگیر جنگ داخلی نشه قبول میکنه و اینجوری تو سال 1912 یعنی تو 12 فوریه این سال آخرین امپراتور منچو از سلسله چین که یک کودکی بیش نبود برکنار میشه و در 10 مارس همون سال یوان به عنوان اولین رئیس جمهور موقت جمهوری چین توی پکن سوگند میخوره. اما یوان از لحاظ تفکر همچین پایبند و طرفدار جمهوری نبود و همین مسئله شکافایی رو بین نیروهای انقلابی به وجود میاره. در نهایت این اختلافات یوان دستور قتل عام و ترور ژنرال‌های مخالف خودش رو صادر میکنه، اما سون یاتسن که اون موقع رهبر حزب کومینتانگ یا حزب خلق ملی بود به ژاپن فرار میکنه. بعد از این اتفاقات یوان به عنوان رئیس جمهور چین حزب کومینتانگ و پارلمان رو منحل میکنه و تلاش میکنه تا خودش رو رئیس جمهور مادام العمر معرفی کنه، اما تو سال 1916 میمیره. دکتر سون یاتسن به عنوان رهبر حزب ناسیونالیست چین یا همون کومینتانگ تو سال 1921 دولت جنوبی چین رو تأسیس میکنه و خودش هم به عنوان رئیس جمهور دولت جنوبی رو رهبری میکنه. سون تلاش میکنه تا برای تثبیت قدرتش از دولت‌های غربی کمک بگیره، ولی اونا بهش توجه زیادی نمیکنن و هیچ کمکی از کشورهای کاپیتالیست دریافت نمیکنه. به خاطر همین تو سال 1921 از شوروی کمک میگیره، کشوری که به تازگی یک دولت انقلابی سوسیالیستی اونجا روی کار اومده بود. شوروی به دولت سون کمک میکنه، اما همزمان از حزب تازه تأسیس کمونیست چین هم حمایت میکنه، حزبی که هنوز اوایل کارش بود و بیشتر از 150 تا عضو هم نداشت. اما توی سالهای بعد این حزب کم کم اعضای بیشتری رو جذب میکنه و قدرت میگیره و این قدرتش باعث درگیری‌های زیادی بین ملیگراها و کمونیست‌های چین میشه. با مرگ سون یاتسن تو سال 1925 شخصی به اسم چیانگ کایشک رهبری کومینتانگ رو به عهده میگیره و طی 3 سال با تمام مخالفین داخلی مبارزه میکنه. بعد از این مبارزات تقریبا تمام چین دست کم به صورت اسمی تحت کنترل چیانگ در میاد و حکومت شهر نانجینگ تنها حکومت قانونی چین تو جوامع بین المللی شناخته میشه. اسم این چیانگ کایشک رو توی ذهنتون داشته باشین که ما توی این ویدیو و توی ویدیویی که درباره تایوان قرار پخش بشه خیلی ازش صحبت میکنیم. فردی که تأثیر زیادی رو توی تاریخ چین میذاره و تصمیماتش آثار بلند مدتی رو توی تاریخ چین داشته. سالهای 1928 تا 1937 میلادی دهه تثبیت و تحکیم چین و دوران اقتدار و قدرت حزب کومینتانگ یا ملیگراهای چین بود. اما توی همین سالها، یعنی از سال 1931 به بعد، ژاپن حملات نظامی خودش رو به چین شروع میکنه. حملاتی که ضربات سختی رو به دولت ملیگراها وارد میکنه. دولتی که باید هم با مخالفهای داخلی خودش یعنی کمونیستا و هم با نیروهای ژاپنی می‌جنگید. اما حملات ژاپن یه خوبی هم برای چین داشت. اونم این بود که حمله یک نیروی خارجی باعث شد تا حزب کمونیست و ملیگراها علیه ژاپن متحد بشن و برای مدتی درگیری بین خودشون رو فراموش کنن. اما توی این جنگ‌ها با عقب نشینی ملیگراها کلاً چین توی جنگ شکست میخوره و نیروهای ژاپن موفق میشن که پکن، شانگهای و نانجینگ رو هم تصرف کنن. توی این جنگ‌ها و تصرف‌ها ژاپنی‌ها مردم زیادی رو میکشن و خاطره بدی رو از خودشون توی ذهن چینی‌ها میذارن. هنوز به خاطر این جنگ‌ها و قتل عام‌ها چینی‌ها ژاپنی‌ها رو نبخشیدن و از اون سالها با نفرت یاد میکنن. خلاصه بعد از این شکست‌ها جبهه واحد و متحد کمونیست‌ها و ملیگراها از هم میپاشه و دوباره این دوتا گروه
از هر فرصتی برای ضربه زدن به هم استفاده میکنن، در حالی که ژاپن هنوز شمال چین و مناطق ساحلی چین و منطقه ثروتمند چانگجیانگ رو در اشغال خودش داشت. توی همین اوضاع جنگ جهانی دوم تو سال 1939 شروع میشه. وقتی آمریکا تو سال 1941 وارد جنگ میشه، ژاپن مجبور میشه تا برای مقابله با آمریکا اکثر نیروهاشو از چین خارج کنه. کمونیست‌ها هم از این خلأ نیروهای ژاپنی استفاده میکنن و کم کم توی مناطق شمالی چین قدرت رو دست خودشون میگیرن. اما از اون سمت آمریکا به ملیگراها کمک مالی و نظامی میکنه تا با ژاپنی‌ها بجنگن و دشمن مشترک یعنی ژاپن رو شکست بدن. این جنگ‌ها و درگیری‌ها و اختلافات داخلی روز به روز وضعیت ملیگراها رو بدتر میکرد و بحران‌های زیادی رو برای این دولت به همراه داشت. وقتی جنگ تموم میشه، آمریکا کمک‌های خودش رو به ملیگراها ادامه میده و حتی از ترس تسلط شوروی به چین حمایت خودش رو بیشتر هم میکنه. میدونید که با پایان جنگ جهانی دوم دوران جنگ سرد شروع میشه و آمریکا و شوروی تلاش میکنن تا ایدئولوژی خودشون رو توی دنیا گسترش بدن و برای خودشون یار و یاور جمع کنن. به خاطر همین شوروی از حزب کمونیست چین حمایت میکنه و آمریکا هم تمام قد از ناسیونالیستای چین حمایت میکنه. تو این شرایط با اینکه ملیگراها از لحاظ تعداد و نفرات و تجهیزات برتر از کمونیستا بودن و مناطق بیشتری رو هم تحت کنترل داشتن، ولی بحران اقتصادی که دولت ملیگراها دچارش شده بودن تورم شدیدی رو توی کشور به وجود میاره. طولانی شدن جنگ‌ها، بحران اقتصادی و فساد داخلی بالاخره ملیگراها رو از پا در میاره و تو سال 1949 کمونیست‌ها کنترل اکثر شهرها رو به دست میگیرن. با پیشروی کمونیست‌ها در نهایت چیانگ کایشک به همراه چند صد هزار نفر از همراهانش از سرزمین اصلی به جزیره تایوان فرار میکنن و دولت چین ناسیونالیسم رو اونجا تأسیس میکنن. وقتی نیروهای ملیگرا به تایوان کوچ میکنن، جمهوری خلق چین هم توی پکن رسما اعلام موجودیت میکنه. جمهوری که بر پایه کمونیسم بنا میشه و مائو تسه-تونگ یا مائو زدونگ هم بهش میگن، رهبر حزب کمونیست رئیس دولت مرکزی جمهوری خلق چین میشه. حالا اینکه مائو کی بوده و چه تأثیری روی چین و سیاست‌هاش داشته رو توی یه ویدئوی جداگونه بهش میپردازیم. اکتبر 1949 چین دوباره از دل سالها جنگ و خونریزی متولد میشه. توی نیم قرن اخیر اونا جنگ با امپراتوری چینگ، نبرد با ژاپن و جنگ جهانی دوم و درگیری‌های داخلی رو پشت سر گذاشته بودن تا در نهایت کمونیست‌ها پیروز میشن و حالا بعد از همه این حوادث نوبت به سخنرانی تاریخی مائو توی میدون معروف تیان آنمن یا همون میدون صلح آسمانی میشه. توی این سخنرانی مائو در بین دریایی از انسانها از بنیانگذاری جمهوری خلق چین میگه و پکن یا بیجینگ رو به عنوان پایتخت جدید چین اعلام میکنه. یک نکته رو توی پرانتز بگم که خود کلمه بیجینگ توی زبان ماندارین یا همون زبان چینی ها به معنی پایتخت شمالی میشه. اما به نظرتون چرا ما به این شهر میگیم پکن که از کلمه پیکینگ گرفته شده و خود چینی ها بهش میگن بیجینگ؟ لطفا نظرتون رو توی بخش کامنت ها واسمون بنویسید و دلیلتون رو برای این بهمون بگید. کمونیست‌ها بعد از قدرت گرفتن اوایل جامعه چین رو مثل آزمایشگاهی میدیدن که طرح و ایده‌ای که داشتن رو روی مردم تست میکردن. ایده‌ای که با هدف بهتر کردن زندگی مردم اجرا میشدن، ولی گاهی وضعیت فاجعه باری رو رقم میزدن. مثلا ایده جهش بزرگ مائو که بر اساس اون دهقان‌ها همزمان با کشاورزی صنعت رو هم باید طوری متحول میکردن که ظرف 15 سال به صنعت بریتانیا برسن. اما این جهش بزرگ به شکست بزرگی ختم میشه و همون کشاورزی سنتی قدیمی رو هم به نابودی میکشونه.
و منجر به گرسنگی بزرگی توی چین میشه. این گرسنگی باعث کشته شدن میلیون ها نفر میشه و در نهایت شکست بزرگی برای کمونیستا به حساب میاد. بعد از اون مائو با انقلاب فرهنگی تو سال 1966 هزاران نفر از مخالفان خودش رو سرکوب میکنه و باعث مرگ و شکنجه اونها میشه. در نهایت با مرگ مائو تو سال 1976 انقلاب فرهنگی و آثار و تبعات اون هم به پایان میرسه و حالا نوبت به دنگ شیائوپینگ میرسه که در رقابت برای جانشینی مائو بقیه رقبا رو کنار میزنه. شیائوپینگ توی اون سالها از رقابت آمریکا و شوروی استفاده میکنه و با دادن آزادی‌هایی پای آمریکا، سرمایه‌داری و تکنولوژی آمریکا رو به چین باز میکنه. آزادی‌های همراه با احتیاط تو زمینه‌های خصوصی سازی، رواج اقتصاد بازار و ایجاد مناطق آزاد تجاری داشت چین رو به سمت اقتصاد سرمایه‌داری هل میداد. چینی که بر پایه سوسیالیسم و کمونیسم شکل گرفته بود. این اصلاحات اقتصاد چین رو تکون میده و رشد اقتصادی رو برای چین به همراه میاره. ولی بیکاری، تورم، گرونی و فساد هم همراه با این اصلاحات بیشتر میشن. شیائوپینگ یه تعبیر جالب توی این زمینه داره. اون درباره گشایش اقتصادی کشور میگه وقتی در خونه رو باز میکنیم فقط هوای تازه وارد خونه نمیشه و حشرات هم داخل خونه میاد. این فساد و بیکاری و تورم همون حشرات هستن. اما همزمان با ورود و حضور این حشرات اولین نشانه‌های سقوط شوروی کمونیست هم داشت خودش رو نشون میداد و این یعنی اولین سقوط حزب حاکم کمونیسم توی دنیا. حضور حشرات و تحولات شوروی باعث تحرک و اعتراض دانشجوها توی چین علیه حکومت کمونیستی میشه که در نهایت با حرکت تانک‌ها و زره‌پوشا توی شهر بالاخره سرکوب میشه. اما از این دوره اعتراضها یک عکس خیلی معروف وجود داره که توی اون یک مرد با لباس سفید جلوی یک صف از تانک‌ها ایستاده. اون شخص با این کار اجازه حرکت به تانک‌ها رو نمیده و اینجوری اعتراض خودش رو نشون میده. این عکس تو سال 1989 توی میدان تیان‌آنمن یا همون میدون صلح آسمانی گرفته شده. اگه فضای سیاسی بسته چین رو کنار بذاریم، توی دوران حکومت کمونیستا چین رشد اقتصادی باور نکردنی رو داشته. رشدی که توی مدت مشابه هیچ کشوری نتونسته اونو تجربه کنه و حالا چین با این فراز و نشیبی که داشته جزو 3 تا قدرت برتر اقتصادی و نظامی دنیا شده. با این تولیداتی که داره خیلی‌ها چین رو به عنوان کارخونه جهان میشناسن. کشوری که مهمترین صادرکننده کالا توی جهانه. هر جایی که میریم و هر چیزی که میبینیم نشونه‌ای از چین توش پیدا میشه. چینی که توی این سری از ویدیوها دیدیم چطوری به این نقطه رسیده و چه مشقت‌هایی رو تحمل کرده. اما با توجه به مطالبی که گفتیم به نظرتون آیا شباهت‌هایی بین شرایط امروز ایران با دوره‌هایی از تاریخ چین میشه پیدا کرد یا نه؟ این 3مین قسمت از تاریخ چین بود که با هم دیگه دیدیم. من حمید هستم و به همراه همکارانمون توی کانال دروازه تاریخ تلاش میکنیم تا اطلاعات ناب و دست اولی رو درباره موضوعات تاریخی واسهتون فراهم کنیم. گاهی توی این کار خسته و ناامید میشیم، اما اینو بدونید که واقعا نظر و حمایت شما به همون انرژی زیادی میده. پس اونو از ما دریغ نکنید. طبق معمول منابع رو هم توی انتهای ویدیو و هم توی توضیحات واسهتون قرار میدیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.